داستان مدرن وارفیر 3 درست چند دقیقه بعد از سری دوم این بازی رو روایت میکنه. جنگ جهانی سوم همچنان ادامه داره. ارتش آمریکا گروه متال زیرووان رو به نیویورک اعزام میکنه. این گروه هدف دارن با از کار انداختن زیردریایی اسکار جلوی ضد حمله روسیه رو بگیرن. از طرفی نیکولای، سوف و پرایس رو به یه خونه امن تو هندوستان میبره. تو همین حین نیروهای ماکاروف وارد خونه میشن و سربازا شهر رو اشغال میکنن. بهترین سرباز نیکولای یعنی یوری به پرایس و سوف برای فرار کردن کمک میکنه. رئیس جمهور روسیه برای امضای قرارداد آتشبس با آمریکا یه جلسه تشکیل میده و ماکاروف برای جلوگیری از این صلح به جلسه حمله میکنه. ماکاروف رئیس جمهور رو گروگان میگیره و در ازای جون دخترش ازش میخواد که کدای مربوط به شلیک بمب اتم رو بهش بده. صبح که حالش بهتر شده بود و میتونست دوباره به صحنه برگرده، به کمک یوری و مکمیلر متوجه میشه که توی سیرا یه معامله اسلحه در حال انجامه. حتی بعد از رمزگشایی کردن از این ماجرا بازم نمیتونن جلوی این داد و ستد رو بگیرن و ماکاروف تمام این محموله رو تو کل شهرهای مرکزی اروپا پخش میکنه. بعد از انفجار معلوم میشه که محموله سلاح شیمیایی بوده که SAS نتونسته جلوی انفجارش رو بگیره. ارتش روسیه با استفاده از این فرصت بعضی از شهرها رو اشغال میکنه و گروه متال زیرووان برای نجات رئیس جمهور آمریکا به هامبورگ اعزام میشه. در ادامه پرایس رد یکی از فروشنده‌های سلاح شیمیایی رو میزنه و بعد از گرفتن اطلاعات به سمت پاریس حرکت میکنن تا ولک رو پیدا کنن. بعد از دستگیری ولک و ترک پاریس، گروه متال زیرووان از طریق ولک جای ماکاروف رو پیدا میکنه و به پرایس هم خبر میده تا خودش رو به پراگ برسونه. بعد از رسیدن به پراگ با کاماروف یه تیم تشکیل میدن. تیم آماده حمله به ماکاروف میشه که متوجه میشن همتیمیشون کاماروف دستگیر شده. پرایس که تصمیم میگیره نجاتش بده، با دیدن بمبایی که به کاماروف بسته شده از هتل فرار میکنه. سوف و یوری که به عنوان پشتیبان حواسشون به ساختمون بود، صدای ماکاروف رو میشنون که یوری رو به عنوان دوستش صدا میزنه و مشخص میشه که یوری از قبل ماکاروف رو میشناخته. What the fuck؟ ساختمون منفجر میشه و هر دو به پایین پرتاب میشن. سوف جای زخمش دوباره خونریزی میکنه. بعد از رسیدن به یه جای نسبتاً امن، سوف تو آخرین نفسهای خودش در گوش پرایس میگه که ماکاروف یوری رو میشناسه. پرایس جنازه سوف رو همونجا ول میکنه و از یوری در مورد رابطش با ماکاروف میپرسه. یوری تعریف میکنه که قبلا با ماکاروف دوست صمیمی بوده. بعد از بمب اتمی که به خاورمیانه میزنن، یوری به راهش شک میکنه و تصمیم میگیره با لو دادن قتل عام فرودگاه جلوی این کار رو بگیره. ولی ماکاروف متوجه میشه و قبل از قتل عام بهش شلیک میکنه. پرایس یه جورایی به یوری اعتماد کرد و به راهشون ادامه دادن. به مقر ماکاروف تو پراگ حمله میکنن و به تیم متال زیرووان خبر میدن که رئیس جمهور روسیه کجا گروگان گرفته شده. هم رئیس جمهور و هم دخترش رو نجات میدن و همین اتفاق باعث میشه روسیه و آمریکا آتش بس کنن و جنگ جهانی سوم همونجا تموم شه. راستی داستان کامل سری اول و دوم مدرن وارفیر هم گفتم، میتونین از لینک توی دیسکریپشن اونا رو هم ببینید. 3 ماه بعد یوری و پرایس رد ماکاروف رو تا یه هتل توی یه جزیره عربی میزنن. به هتل پاتک میزنن و ماکاروف سعی میکنه با هلیکوپترش فرار کنه. یوری هم که توی این مسیر زخمی میشه، از پرایس میخواد که ماکاروف رو دنبال کنه و از دستش نده. پرایس خودش رو به هلیکوپتر میرسونه و با کشتن خلبان و کمک خلبان باعث سقوط هواپیما میشه. ماکاروف و پرایس به سمت اسلحه‌ای که روی زمین افتاده میرن که ماکاروف موفق میشه اسلحه رو برداره. به سمت پرایس نشونه گیری میکنه و یوری از پشت به ماکاروف شلیک میکنه. البته که خوب نبودن حال یوری باعث میشه که ماکاروف اونو به راحتی بکشه. پرایس با استفاده کردن از این موقعیت یه تناب دور گردن ماکاروف میبنده و تا میخوره میزنه. بعد از شکستن شیشه زیر پاشون، پرایس روی زمین میفته و ماکاروف با همون تناب به دار کشیده میشه.